ابو حفص عمر ابن احمد ابن عثمان ابن شاهین، متوفای 385. کتابی داره شرح مذاهب اهل سنت. در صفحه 89 این روایت رو میاره که پیغمبر اکرم فرمود علی منی و انا من، علی از منه و من هم از علی هستم. و هو ولی کل مؤمن بعدی، ولی امر تمام مؤمنین. بعد میگه تفرد به علی ابن ابی طالب به هذه الفضیله لم یشرکه فیها احد. تنها کسی که ولی کل مؤمن به نام او رقم خورده امیرالمؤمنین سلام الله علیه است. احدی نسبت به این فضیلت با امیرالمؤمنین سلام الله علیه خلاصه شراکت نداره.